بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم خدمت همه دوستای محترم اعضای گرامی کانال شهر خورشید. خیلی خوش آمدید. قبل از که تحلیل رو شروع کنیم اجازه بدید تشکر کنم از پیام های بسیار زیبای شما دوستان عزیز. لطف دارید به منم همینجا اول عذرخواهی کنم بازم بابت محدودی در صحبت کردن هست. عرض کردم به خاطر اون بحث درمان نمیتونم صحبت کنم، هنوز میانه راه هستیم و انشالله که مشکل حل میشه و بعد بازم کامل در خدمتتون هستم. واقعا دلم تنگ شده بود، اینو جدی عرض میکنم. ولی خب حالا عرض کردم با هر مشکلی هست سعی میکنم تحلیل هایی و با صدای خودم بگم تا مرحله بعدی که هفته بعدی هست، مرحله بعدی جراحی، حداقل چند تا لایو یا چند تا تحلیل با صدای خودم در کانال باشه. مجبور تحمل کنید دیگه، به بزرگی خودتون ببخشید. تحلیل امشب ما در مورد اتفاقاتی هست که داره در منطقه و جهان میفته و یک پیامی در رسانه‌ها داره منتقل میشه و اونم اینه که میخوان به ایران حمله کنن. رسانه‌های زیادی سعی میکنن این پیامو بدن که آقا آمریکا و اسرائیل میخواد به ایران حمله کنه. اتفاقات خیلی عجیبی داره میفته و حمله خیلی نزدیکه. این بعد رسانه‌ای هست. بخشی از اون اخبار در کانال تلگرامی میذارم، اخباری که شبکه‌ها یا رسانه‌های معتبر دنیا دارن پخش میکنن. اما واقعا پشت پرده ماجرا چیه؟ این حمله هست، اتفاقاتی داره میفته. آخه صحبت هایی که ترامپ داره مطرح میکنه از جنس صحبت های بوش هست قبل از حمله به عراق. و آیا واقعا الان در چنین وضعیتی هستیم یا نه یک برنامه رسانی هست، یک بلوف رسانی هست؟ امروز میخوایم در مورد این مطلب با هم دیگه صحبت کنیم. کامل واسهتون توضیح میدم، اصلا نگران نباشید. دقت داشته باشید که ببینید بحث حمله به ایران از طریق آمریکا 99% فعلا کنسله. بذارید کنار، اصلا این یک بحث رسانه‌ای است. این وسط یه اتفاق در اسرائیل داره میفته. شما یادتون نره ایران به اطلاعات بسیار حساس نظامی و هسته‌ای اسرائیل دست پیدا کرد. خود دولت نتانیاهو تو فشار زیادی بود. الان بحث این بود که اون کابینش در حال فروپاشیه، یعنی قرار بود با اون مخالفاش یا اون اپوزیسیونش مذاکره کنه و بتونه مثلا اینو تمدیدش کنه. به بهانه حمله به ایران اینو یه هفته انداخته عقب. خب یعنی نتانیاهو دنبال اینه، میدونه اگر 1 ساعت از کابینش عبور کنه و این بره بیرون یا میره زندان یا باید فرار کنه. هر جوری شده دست پا میزنه این کابینه رو حفظ کنه. غیر از اون تمام اطلاعات هسته‌ای و نظامی خیلی مهم اسرائیل دست ایران افتاده. یعنی ایران الان یک بانک اهداف داره، با اون میتونه هر جای اسرائیل هدف قرار بده و دستاوردهای خیلی بزرگی داشته باشه. این خیلی مهمه. بازم عذرخواهی میکنم اگه بد صحبت میکنم، بازم تکرار میکنم به خاطر بخیه و این چیزها هست. اما بگذاریم. در کنار اینها یه چیز دیگه هم رخ داد. ایران به اطلاعاتی دست پیدا کرده که تو اون نحوه ساخت بمب اتم توسط اسرائیل و نحوه حال نگهداریش، ارسالش، پرتابش، نمیدونم کدهاش، همه چیزش به دست اومده. خب این از همه چیز برای اسرائیل بستره. یعنی خودش با دسته خودش اومده انگار فرمول ساخت بمب اتم داده به ایران. ما نیازی به فرمول اسرائیل نداشتیم. ما دقت داشته باشید. اما همین که شما بیاین تکنولوژی روز دنیا هم بگیرید و بذارید کنار تکنولوژی خودتون، تکنولوژی بومی خودتون خیلی مهمه دیگه. خیلی تاثیر زیادی داره. خب و این میتونه کارهای خیلی زیادی انجام بده برای ایران. همین اینها باعث شد اینا به شدت نگران بشن. فشار زیادی از سمت یمن روی اینها هست، فشار بسیار زیاده. یمنی ها دارن با موشک این فرودگاه هاشون رو میزنن، اماکنشون رو میزنن و اینها هیچ کاری نمیتونن کنن. یعنی حمله میکنن به یمن ولی اتفاق خاصی نمیفته. قبلش آمریکا اومده بود نقش پدر مقدس رو بازی میکرد و سعی میکرد این حملات آمریکا انجام بده. اما وقتی نتیجه نداد، ترامپ دومشو برداشت گذاشت رو کولش فرار کرد. تنها کاری که اسرائیل میتونه انجام بده چند تا موشک مثلا از طریق زیردریا یا یک ناوی پرتاب کنه سمت یمن. حتی اینها F-35 هاشون رو ان پرواز دارن، اومدن از سمت عربستان که به یمن حمله کنن، وسط راه برگشتن. چون پدافند یمن اینها رو تحت کنترل گرفته و اینها ترسیدن، گفتن حتما ما اونجا بریم مورد هدف قرار میگیریم. بعد برای اینکه ضایع نشن گفتن آقا این یک عملیات بود، ما می‌خواستیم اینو آزمایش برگزار کنیم که حمله به ایران چه شکلیه. ببینید چقدر پدر سوختن. و تو تا اونجا اومدی میرفتی 2 تا موشک مینداختی روی یمن دیگه، چرا نرفتی جلو؟ چرا آزمایشی بود که تا مرز عربستان بود و جلوتر نمیرفت؟ خب اینها همین نکاتی هست که ما داریم میبینیم. کل این بحث یک جنگ روانیه. حمله به ایرانی در کار نیست فعلا. بعد عرض میکنم کی ممکنه باشه. این
درگیری که ایران و یارانش در محور مقاومت با اسرائیل و متحدان غربی آمریکا دارن یک درگیری موجودیتیه. یک جای اینها با هم دیگه درگیر میشه. الان چند ساله دارم این موضوع رو خدمتتون تکرار میکنم. بار اول دوم که نیست که. بیش از 4-5 سال فقط در کانال تلگرام، 1 سال در کانال یوتیوب، قبلش در توییتر بارها و بارها این موضوع رو عرض کردم که بالاخره به یک نقطه ایران میرسه که مجبوره بره با دشمنش به صورت فیزیکی بجنگه. درصد این که اسرائیل خودش از داخل حذف بشه خیلی پایینه دیگه. این معقول نیست. آمریکا ازش حمایت میکنه، چیزای دیگه حمایت میکنه. خیلی درصدش پایینه، 4-5% شاید باشه. 95% ایران باید بره با اون دشمنش رو مقابله کنه، روبرو بشه. لازم هم نیست خود ایران باشه، یاران ایران هم کافیه. خب اگر آمریکا نبود که اصلا این مسئله جمع شده بود. اما یک جنگ موجودیتیه، تعارف که نداریم. یک روزی اینها با هم دیگه درگیر میشن. خب حالا اون روز امروز یا فردا نیست، نگران این نباشید. اما چه اتفاقی تو منطقه داره میفته؟ ببینید، واقعیت اینه که ترامپ فهمیده که اسرائیل ممکنه عملیات‌های علیه ایران انجام بده برای اینکه تلفاتی نداشته باشه. یعنی درصد پیروزی اسرائیل خیلی کم میدونه. بارها به اسرائیل هم هشدار داده که آقا این عملیات انجام نده. اما فشار زیادی از روی خود سگاینه داخل آمریکا روی ترامپ هست. خود اسرائیل هم که میبینید که هر کاری دلش میخواد سعی میکنه انجام بده. داریم میبینه که آقا ممکنه اسرائیل به ایران حمله کنه یا حتی برعکس ایران بیاد عملیات وعده صادق سر انجام بده. یک بانک اهداف به دست آورده و این بانک اهداف خیلی خیلی میتونه برای ایران وسوسه کننده باشه و این وسط داره کاری انجام میده که در جبهه اوکراین انجام داد. نیروهاشو داره برمی‌داره از منطقه فرار میکنه. دقیقاً در اروپا هم همین کارو انجام داد. نیروهاشو برداشت، افرادشو برداشت، فرار کرد. چرا؟ چون میگه جنگ اوکراین با ناتو یا اروپا که تشدید بشه من نباید هزینه بدم. دوستانی که تحلیل‌های قبلی رو دنبال میکنن میدونن من بارها اینو خدمتتون عرض کردم. دشمن اصلی موجودیت آمریکا درگیری و تنش مستقیم هست. اون میخواد از فرمول جنگ نیابتی استفاده کنه. نیابتش یا اسرائیل باشه یا حالا اون تروریست هایی هست که در منطقه هستن، داعش یا گروه های دیگه. این که یمن اومد یقه‌ش رو گرفت و اینو درگیر کرد از هوشمندی محور مقاومت بود دیگه. عرض کردیم دیگه. برین حتما تحلیل های قبلی رو ببینید. اونجا گفتم این 2 ماه بیشتر دوام نمیاره. 2 ماه هم نشد. یعنی قبل از 2 ماه هفته آخر جمع کرد رفت. این زمانهایی که در لایپا در اون تحلیل ها میگیم حتما حساب شده است. اینجوری نیست که روی هوای زمانی من خدمتتون تقدیم کرده باشم و گفته باشم. اینجا هم همینه. الان هم اینها نمیتونن با ایران درگیر شن. میترسه درگیری به خاک آمریکا کشیده شه، نه خاک خود کشور آمریکا، به سفارتخانه هاش، به اماکن دیپلماتیکش. میترسه پایگاهاش بره زیر ضربه و تلفات بالایی بده و باعث بشه که آمریکا مجبور شه با ایران درگیر شه. یعنی اسرائیل کاری کنه که آمریکا پاش به این جنگی که از قبل میدونه شکست میخوره کشیده بشه. صرفاً برای که نتانیاهو خودش نجات بده حاضر همه رو فدا کنه. و ترامپ از این میترسه. به همین دلیل دستور خروج داره، کارکنان غیر ضروریش داره خارج میشه. میخواد تا میتونه اینو کم کنه که اگر فردا روزی اسرائیل حمله کرد و شکست خورد پایین گیر نباشه. نه اینکه ازش حمایت نکنن، نه، حمایتش رو انجام میده. در حمله قبلی اسرائیل به ایران هم آمریکا هم کاره بود. اومدن خب پدافند جلوشون رو گرفت، فرار کردن، برگشتن. خب الان هم همینه. این میترسه این حمله کنه، درصد پیروزیش پایینه. میخواد نیروهاشو بکشه بیرون. این در کوتاه مدته که این درگیری ها به خود آمریکا کشیده نشه. اما در میان مدت و بلند مدت قضیه کمی فرق میکنه. ما یه بحثی داریم، بحث مکانیزم ماشه بود که در تحلیل چند روز پیش اون رو خدمتتون کامل بازش کردم. برای همین اصرار میکنم برین تحلیل‌های یوتیوب رو ببینید. اونجا من عرض کردم خدمتتون که این اروپایی ها از مکانیزم ماشه نمیگذرن. دلیلی نداره بگذرن. یک فرصت طلایی واسهشون هست که اگر از دستشون بره آخرین موجودیت های اون حرکات استعماریشون در دستشون از بین رفته. دیگه کجا میتونن دولتی مثل حسن روحانی پیدا کنن امثال ظریفی بیان که چنین امتیازهایی به اروپایی ها بدن؟ و الان تو این فضایی که اروپایی ها به شدت به این امتیاز نیاز دارن. برین اون تحلیل رو ببینید، خیلی طولانی، نمیخوام الان بیان کنم. برای موجودیت خود اروپا نیاز داره که این امتیاز نقض بشه. و آمریکا برای اون زمان داره فکر میکنه که اگر درگیری بین ایران و اسرائیل ایجاد شد و ایران ضرباتی تحمیل شد بهش و نتونست جواب بده یا نذاشتن در ایران جواب بده، دقت کنید، اینها همه امیدشون به اینه که دولتی مثل دولت حسن روحانی باشه، بیان بگن آقا در تله تنش نیفتی، درگیری انجام نشد، حمله نکنید. تو این رویاها هستن. امیدوار هستن که اگر اسرائیل حمله‌ای کرد و این
ایران پاسخ جدی نداد، اینها آماده شدن برای اون زمانی که مکانیزم ماشه رو فعال میکنن و بعد از فعال شدن مکانیزم ماشه حالا میرن به سمت یک اجماع جهانی غربی، جهانی هم نه، اجماع غربی علیه ایران که یک حمله گسترده‌تری علیه ایران بیان انجام بدن، یا نه شکل حمله رو به قول معروف تصویرش رو بکشن، آماده بشن، لحظه آخر بخوان از ایران باج بگیرن. چنین کاری ازشون برمیاد که بترسونن بخوان باج بگیرن. چه بخوان باج بگیرن چه بخوان حمله کنن، زمانش الان نیست، زمانش برای چندین ماه آینده است. حالا نزدیک شدیم خدمتتون عرض میکنم. اما این ربطی به این درگیری که اسرائیل ممکنه علیه ایران انجام بده نداره. عرض کردم از نظر عقلانی اصلا اینا شانسی برای پیروزی ندارن. جلوی یمن نتونست کاری کنه. همین الان اسرائیل توی غزه داره تلفات سنگین میده. در مقابل حزب الله لبنان تنها کاری که میکنه میاد عملیات‌های مثلا ترور تعریف میکنه، مثل 20 سال قبل. کار خاصی انجام نمیده. تو خود سرزمین‌های اشغالی هم به شدت درگیرن. افکار عمومی دنیا هم علیهشون هست. بعدشون نمیاد جنگ را بندازن که حالا همه چیزو مثلا افکار عمومی فراموش کنن، دوباره یک دشمن جدیدی بتراشن، یه اتفاقی این وسط بیفته، مظلوم بازی در بیارن، اسرائیلی‌ها رو کشتن و از این حرفا. و میخوان یه کاری کنن که به ایرانیان بگن آقا ما زدیم شما جواب محکم ندید، اگر برید مثلا ما با هسته‌ای میزنیم، از این حرفا، بهانه‌های رسانه‌ای. اینجاست که میبینید رسانه‌ها شب پشت دست این دارن بازی میکنن. 12 شب به زمان ایران که میرسه، آقایون به قول معروف بازیشون میگیره، شروع میکنن ما میزنیم، اون حمله میکنه، اون ترک کرده منطقه رو. صبح که میشه دوباره میرن دنبال کار زندگیشون. فقط تنها بحثی که مطرح هست همین عملیات احتمالی اسرائیل و اتفاقا بحث دیگری هم که ممکنه مطرح بشه عملیات ایران علیه اسرائیل. یعنی ایرانی ها ممکن عملیات پیش دستانه انجام بدن، اما وعده صادق 3. و همه اینها به اون برمیگرده که آمریکا داره خودش از منطقه میکشه بیرون که پاش به این درگیری ها باز نشه. تمام تحرکاتی که داره انجام ده، صحبت هایی که ترامپ میکنه، من فلان میکنم، بهمان میکنم، دقت کنید صحبت هاش دو پهلوه. مستقیم نیست که ما به ایران حمله میکنیم فلان اینا. میگه من میرم بیرون، حالا اتفاقی افتاد به من ربطی نداره، بیشتر تو این مایه ها داره نظر میده. میخواد نه سیخ بسوزه نه کباب. میدونه که چاره جز خروج از منطقه ما فعلا نداره. اما در بعد نظامی خدمتتون عرض کنم که اسرائیل اگر بخواد به ایران حمله کنه، تنها کاری که میتونه انجام بده استفاده از موشک‌های دوربردش هست. استفاده از موشک‌هایی که از زیردریایی‌ها و کشتی‌ها ممکنه شلیک بشه، موشک‌هایی که از خود اسرائیل یا مناطق اطرافش هواپیماش برن، موشک‌های هوا به زمین پرتاب کنن، جریکو اسمشه. تنها کاری که میتونه کنه اینه که بیاد یک عملیات سنگین موشکی انجام بده، امیدوار بشه که اینها از پدافند ایران عبور کنن، برن نقاط مختلف ایران رو بزنن. بخشی از این عملیات قرار از سمت شرق ایران و باکو و حتی شمال شرقی ایران انجام بشه، پایگاه مخفی که میگم ما داریم. ایران به اینا هشدار داده. همین امشب یک عملیات سایبری انجام شد علیه کشورهای عربی منطقه، اردن، بخشی از سوریه، بخشی از عراق، کویت، بخشی از کشورهای دیگه، عربستان. اینها تو بخش پروازهاشون، توی فرودگاهاشون با مشکل زیادی روبرو شدن. یعنی اومدن اون گروهی که میگن گروهی از عراقی ها هستن که منتسب به محور مقاومت هستن، یک حمله سایبری انجام دادن، دسترسی پیدا کردن به فرودگاه‌های اینها و به اون برج‌های مراقبتشون، بدون که مشکلی برای پروازهای مثلا مسافربری ایجاد کنن، رصد کردن تمام پروازها و جنگنده‌ها یا هواپیمایی که در آسمان هستن. یعنی ایران اومد و یارانش با یک عملیات انگار تمام این رادارهای کشورهای عربی در اختیار خودش گرفت. یعنی یه حرکت، یک به قول خودمون گوشه چشمی نشون داد که بفهمن چه خبره. و در روزهای آینده به کشورهای عربی فشار زیادتری خواهد اومد. دلیلش هم اینه که این کشورها در حمله احتمالی اسرائیل به ایران نقش پررنگی ایفا میکنن. آسمان اینها استفاده میشه دیگه. چطور یمن وقتی میخواد به اسرائیل حمله کنه، عربستان سعودی پدافندش فعاله ولی از اون طرف فعال نیست. اینها باید هزینه چنین حمایتی از اسرائیل رو بپردازن و ایران سعی میکنه اینو بهشون یادآوری کنه. و در روزهای آینده اتفاق بیشتر تشدید میشه. این حمله هم همین بوده. در کل در طی هفته آینده، 2 هفته آینده، اینجوری بهتون بگم، میزان تنش بین ایران و اسرائیل افزایش پیدا میکنه در حالت کلی. در ظاهر بیشتر این تنش روی بحث رسانه و اون دیپلماتیک هست، عرف دیپلماتیک نظامی هست، اینجوری بگم بهتره. یعنی بحثایی که طرفین به صورت دیپلماتیک با هم دیگه روابطی ندارن، اما به صورت فشار منفی میخوان روی هم اثر بذارن.
بیشتر روی این محور میچرخه. سعی خواهند کرد که فشار بیارن ایران امتیازهایی توی بحث غنیسازی بده که ایران کوتاه نخواهد آمد. به احتمال زیاد ایران اسنادهایی که الان به دست آورده رو اینها رو روش کار میکنه و وقتی از اینها بهره برداری کرد، از طریق بهره برداری که از اینها میشه میاد کار رسانه‌ایش رو آغاز میکنه. دوستان هم از من پرسیدن که آقا این اسناد، این حجم چند ترابایت چطوری منتقل شده به ایران؟ دوستان عزیز، بحث انتقال کاغذ نیست. یه وقتی فکر نکنید اون کاری که نتانیاهو کرد، یه سری زوم کن نشون داده بود، اونا کاغذا رو از ایران بلند نکردن ببرن اسرائیل. اون بحثی که میگفت کپی گرفته بودن یا مثلا تونسته بودن اینها رو اسکن کنن، اونجا اومدن پرینت کردن. حالا چقدرش واقعی باشه مشخص نیست، اون اسرائیلی‌ها میدونن. اما کاری که ایران کرده همینه، اصل اسناد رو اومده اسکن کرده، این اسناد به ایران منتقل شده. حالا روی کاغذ باشه یا روی سی دی باشه یا روی فلش باشه یا روی بستر فضای خاصی باشه، فضای ابری باشه که دسترسی خاص بهش دارن، مهم نیست. مهم اینه که این حجم از اطلاعات اینقدر محرمانه، اینقدر مهم به ایران منتقل شده. اینکه چند تا اکانت احمق میگن آقا اینها ایران چطوری با کاغذها رو تونسته جابجا کنه، اینها یا ندانسته از روی حماقتشون دارن حرف میزنن یا دارن در زمین اسرائیل بازی میکنن. در سال 2025 اینها انتظار دارن که ایران کامیون ببره فلسطین اشغالی، اسرائیل هم همه اسنادش بایگانی کاغذی کرده باشه، روی سیستم نباشه، ایران اینها رو بار بزنه بیاره ایران. یعنی اینقدر اینها احمق هستن که یا نشون میدن که با این حماقتشون میخوان نون بخورن در فضای مجازی. خب این هم در مورد پرسشی که دوستان داشتن. در کل نگران نباشید، اتفاق خاصی نخواهد افتاد. اگر هم بیفته چیزی هست که باید رخ بده، یعنی درگیری ایران و اسرائیل بالاخره باید رخ بده دیگه، و وقتی هم رخ بده به نفع ایرانه. یعنی زنجیرهایی که به پای ایران بسته شده و نمیتونه با اونها کارهای زیادی کنه، سیاسیونی که نذاشتن نظامی‌های ما عملیات وعده صادق سر انجام بدن، اینها همه حذف میشن. انشالله در کنارش ایران میره به سمت هسته‌ای شدن، چون دیگه نمیتونه از این حقیقت فرار کنه که عملیاتی که اسرائیل داره انجام میده یک عملیات هسته‌ای علیه ایران خواهد بود. اونها با سلاح‌های تاکتیکی شانسی واسه پیروزی ندارن. قطعاً میان از سلاح‌های هسته‌ای تاکتیکی علیه نیروهای ما، علیه اون پایگاه‌های ما استفاده خواهند کرد. اگر مقامات ایرانی اینقدر ساده باشن که اینو باور نکنن، وقتی پایگاهشون دود شد، بخار شد، رفت هوا، اون موقع مطمئن میشن و بعداً تازه میرن سراغ ساخت هسته‌ای. اما من مطمئنم ایرانی‌ها خیلی زرنگ‌تر از این حرفا هستن و از قبل دنبال این چیزها بودن و آماده کردن. اسرائیل هم اینو میدونه، اگر اتفاقی نیفته، یعنی از سلاح هسته‌ای استفاده نکنه، یعنی اطمینان پیدا کرده که ایران هم دسترسی پیدا کرد و اونو داره و میتونه ازش استفاده کنه. به همین دلیل ازش استفاده نخواهد کرد. در کل حتی حمله اسرائیل به ایران هم من درصدش زیر 30% میدونم، یعنی بالای 30 نمیدونم. احتمال وقوع زیر 30%، آمریکا که زیر 5-6% اصلا حرفی توش نیست فعلا تو این زمان. اسرائیل تا 2 هفته آینده زیر 40%، زیر 30%. این که رسانه‌ها دارن شلوغش میکنن شب میرن، این میخواد ذهن مردم رو به هم بریزن. اون پیروزی بزرگی که ایران به دست آورده متاسفانه تو رسانه‌ها بهش نپرداختن، اینها نادیده گرفته بشه و بالاخره اتفاقاتی که تو منطقه داره میفته، اون خروجی که آمریکا از منطقه ما داره، ببینید همون اتفاقی که در اروپا افتاد الان تو منطقه ما هم داره میفته دیگه. میخوان این عقب نشینی آمریکا هم پوشش بدن و بگن آقا نه، میخواد جنگ بشه، آمریکا داره میره بیرون، ایرانی شما بترسید، نگاه نکنید که آمریکا شکست خورده داره منطقه رو ترک میکنه. اگه داره ترک میکنه به خاطر جنگه. یعنی در واقع اینجا هم دارن یه پالسی برای یه دشمن میفرستن این رسانه‌ها و سعی میکنن مردم رو به قول معروف بازی بدن تا واقعیت رو نبینه. در کل نگران نباشید، خبر خاصی نیست. بازم عذرخواهی میکنم با این وضعیت صحبت میکنم، چون دوستان درخواست میدن و دستور دادن اطاعت امر کردیم اومدیم صحبت کنیم، وگرنه طبق معمول باید با اون هوش مصنوعی صحبت میشد. اما به هر حال با همین محدودیت‌ها امیدوارم دیگه بنده رو حلال کنید. حتما از کانال حمایت کنید، ما رو به دوستانتون معرفی کنید. این کانال یوتیوب اگر راهش ادامه پیدا کنه انشالله میتونه به جاهای خیلی خوبی برسه. دلیلش اینه که همین الان وقتی تحلیل میذاریم نهایتا 1-2 روز بعد اون تحلیل 6 تا زیرنویس به 6 زبان مختلف داره فعلا البته، و انشالله این افزایش پیدا میکنه. خب شما حساب کنید به چینی، عربی، روسی، انگلیسی و ترکی مطالب تحلیل ها داره منتشر میشه. تنها چیزی که نیاز حمایت و دیده شدن این تحلیل ها است که اینها توسط مخاطب ها دیده بشه و
یوتیوب بیاد اینو به کشورهای دیگه، به مخاطبهای زبانهای دیگه هم پیشنهاد بده، بگی آقا این تو الگوریتم من خوب دیده شده، شما بیا اینو بررسی کن. و خودتون میدونین که سطح تحلیل‌ها چقدر خوب هست که اون مخاطبهای دیگه هم جذب بشن. پس خواهش میکنم حتما از ما حمایت کنین، ما رو نگاه کنین، تحلیل‌ها رو، کانال رو سابسکرایب کنین و عضو کانال بشید. ممنونم از دوستانی که پیام میذارن. بازم میگم همه پیام‌ها رو میخونم، اگر نرسم جواب بدم همه رو میخونم و نشانه خوندنم اون لایکی هست که اونجا میزنم که ببینید. خیلی ممنون که تا اینجا با ما همراه بودید. امیدوارم هر جا هستید در پناه خدا باشید. یا علی، خداحافظ.